Okay, all right. Not cleaning between your teeth can cause anything as minor as bad breath to as major as gum disease. I don't think bad breath is very minor, though. Use Gum Brand for healthy gums. Softbix, Proxibrush cleaners, flossers, and dental floss. Your gums matter. خدایا پناه میبرم به خودت. ما قراره در این بخش سیمرغ زرین بهترین فیلم از نگاه ملی رو بدیم. من میخوام نخونم خدا. آقای دکتر ظریف، میشه از شما خواهش کنم برنده این بخش رو شما بخونید؟ سیمرغ زرین، لوح تقدیر و جایزه نقدی بهترین فیلم از نگاه ملی اهدا می شود. سید محمود رضوی برای ماجرای سیمرغ زرین بهترین فیلم از نگاه ملی تقدیم می شود به سید محمود رضوی برای فیلم ماجرای نیمروز. بزی مهمیه و دیوار خونه از طلاس. مرسی. خواهش میکنم آقای محافظ، محسن تنها من است، کاری نداره. به اختتامیه جشنواره فیلم فجر خیلی خوش اومدید. اینجا ضربان قلب خیلی ها داره تون تون میزنه و هیجان توی کاخ جشنواره خیلی بالاست، به خاطر اینکه قرار سیمرغ‌ها تقسیم بشه و سرنوشت یک سال سینما ایران امشب تعیین میشه. گزارش اختصاصی تی وی پلاس از مراسم اختتامیه جشنواره فیلم فجر خواهید دید. امیدواریم اونایی که حقشون امشب به حقشون برسن قطعاً و حواشی که پیش اومده برای جشنواره فیلم فجر به خوبی و خوشی ختم به خیر بشه. گروه تیوی پلاس تلاش میکنه هم از سالن هم از پشت صحنه هایی که توی اختتامیه اتفاق میفته واسه تون تصاویر جذاب و داغی رو ترتیب بده. با تشکر ویژه از جیو ام. آقا چه تیپ جذاب و درخشانی. مرسی عزیز. ممنون. چه خبره امشب؟ حس و حالت چی میگه؟ حس و حالم که خب خبر که میدونید اختتامیه است دیگه، خبر که مشخصه. نه، خبرای در گوشی تو سینما جذاب‌تره. اینا اختتامیه. خبری از در گوشی ندارم، فقط یه ذره هیجان خیلی زیادی دارم برای دوستم که امیدوارم امروز بعد از سال‌ها به حقش برسه و سیمرغ بگیره. امیر آقایی. بله. فکر می‌کنی می‌گیره امشب؟ حتماً، امیدوارم. ان شاءالله. شما بحثی نداشتین کلاً رو کاندیدای امسال؟ من تو فیلم، تو بازیگر زن؟ اصلاً. هیچی؟ هیچ وقت. گلگی چیزی؟ اصلاً به نظرم زیاد چیز مهمی نیست از یه طرفی، از طرف دیگه هر چیزی هم که هست به نظرم نباید اتفاقی که میفته در نهایت به ضرر سینما بشه. امیر آقایی خودش آماده کرده واسه امشب؟ امیدوارم، چون من واقعا یه بغض غریبی برای امیر دارم. شاید چرا؟ برای خودم این حسو نداشتم، چون خیلی وقته که باید اینجا ذره بگیرم امیر. خیلی مهمه سیمرغ واسه بازیگر؟ سیمرغ شاید، شاید اون حاله، شاید اون بغضه که میگم باید حتما جای بازیگر باشه تا درک کنی چی میگم. ان شاءالله امیر آقایی ببره امشب، امشبتون شب توپی بشه ان شاءالله. جناب آقای هادی حجازی فر، یکی از درجه یکای سینمای ایران تو امسال به ویژه. قربان، ما که میدونیم شما امشب سیمرغ رو میگیرین، حس خودتون چیه؟ من نمیدونم، والا خدا کنه حرفت راست باشه. والا من چی بگم آخه، من خیلی، والا من که به خاطر فیلمو خیلی ناراحتم واقعیتش. قربان شد. حالا بالاخره جشنواره است دیگه، وقتی آدم
واردش میشه باید قواعدش هم بپذیره. ایرادی نداره، پیش میاد، میگذره. ما کماکان باید کار کنیم، فیلم بسازیم، فیلمای خوب بسازیم. الان امیدوارم که توی اکران اتفاق خوبی بیفته برای کارمون، همونجوری که سانسای فوق العاده داشتیم، بالاترین سانسای فوق العاده رو ماجرای نیمروز داشت و امیدوارم که اتفاق خوبی برای فیلم بیفته. فیلم خوبی بود خودش، واقعا درجه یک و محشر بود. ان شاء الله تو اکران عمومی مردم ببینن، کیف کنن. کدوم بخش فکر میکنید که حقش واقعا دیگه خودش زایه شد؟ من فکر میکنم فیلم برداریمون میتونست کاندیدا بشه، تدوینمون. حالا بیشتر اصلا فقط فیلم خودمون نیست، بیشتر خیلی از کارها، خیلی از بازیها بودن که میتونستن دیده بشن. خیلی هم گفتم مثلا احمد مهران. بله همشون، اصلا تیم بازیگری خوبی داشتیم ما، ولی به هر حال جشنواره است دیگه و نمیتونیم میتونیم معترض باشیم، ولی خب نمیتونیم صحنه رو ترک کنیم به قول معروف. حالا حس درونی خود شما، چون فکر کنم تا یک ساعت دیگه این اتفاق میفته، پخش زنده نیست ها، چون ما بعدش پخش میکنیم، حس واقعی درونی خودتون چیه؟ والا اینجوری که تو میگی من دارم شک میکنم، چون من نه هیچ خبری ندارم، از هیچ ماجرایی ندارم. اومده بودیم فقط بخاطر اینکه حضور داشته. ببین واقعا نه نکردیم. خب خیلی مهمه، خیلی مهمه، ولی خب دوست داشتم توی بهترین جشنواره در 15 سال اخیر شاید نباشه، شاید دوره ای که همه راضی بودن، همه خوشحال بودن، مثل دوره های قبل ما دیدیم که اول دیکتس کلی جایزه گرفت، ولی خیلی کسی ناراحت نشه بخواد که احتمال داده میشد. امیدوارم هر چی از خیر باشه برای سینما ایران. ان شاء الله هیچی از ارزش های کار شما کم نمیکنه، حالا اتفاقات و حواشی جشنواره اخیر و اینکه روی استیج چی میخوایم بگین، جمله ای که آماده کردین. واقعا فکر نکردم، میخوام اگر برم نمیدونم باید عصبانیت و ناراحتی رو کنترل کنم، فقط دلم میخواد تقدیمش کنم به پسرم هامون. نامزدهای دریافت سیمرغ برورین بهترین بازیگر نقش مجمل مرد، ساقد سهیلی و روی فیلم گشت نوید محمد صادق و روی فیلم بدون تاریخ بدون امضا، هادی حجازی فر و روی فیلم ماجرای نور، نادر فرزاد و روی فیلم سبد مقبر و انزوا، جواد عزتی برای فیلم ماجرای نور. خیلی خوب، خیلی برای خودم هیجان داره، چون اغلب این بچه ها دوستای عزیز منن و نمیدونم کیان، خیلی هم توقع داشتن که من اسمشون رو بخونم. اون آقایی هم که چای گرفت اومد جیم این بود، حالا من اشاره مستقیم نمی کنم کدوم دوستمون چای گرفت اومد، نشست خیلی ریلکس، انگار خیلی مطمئن برنده نیست. سیمرغ بلورین لوح تقدیر، جایزه نقدی برای بهترین بازیگر مکمل مرد اهدا می شود به نوید محمد صادق، بدون تاریخ، بدون امضا. نوید دیدی چی شد؟ یه سری اسامی رو دادم بیرون. من مادرم
همیشه مطمئنه جایزه میگیرم. امروز به من زنگ زد گفتیه تو اشکال نداره جایزه نمیگیری و ایشالا فیلمتون بهترین فیلم شه. قشنگ نیست؟ یه هیئتی اینجان که عقبه سینمان احترام بذاریم به اونایی که میگیرن، به اونایی که کاندید میشن. سال بعد من شاید کاندید نشم، به همه احترام باید بذاریم. ما ممنونم به خاطر این جایزه‌ای که گرفتم. کمترین کار برای وحید جلیلوند و علی جلیلوند اینه، کمترینه برای شما گرفتن سیمرغ. بی نظیر انسانهای خوب و پارتنرهای معرکه‌ای داشتم. امیر آقایی من با تو رفاقت کردم. مرسی از همتون، دوستتون دارم. حالا حالاها دوست دارم بیام بالا، عاشق این جایزم. این جایزه جایزه مهمیه و دیوار این خونه از تلاست. مرسی، مرسی، فداتون بشم، قربونتون بشم. مرسی، خیلی مرسی. گفتم حرفامو زدم اون بالا. آقا آبنار با شما کار دارم. خیلی مخلص. خیلی مرسی، خیلی خوشحالم این اتفاق افتاد، ممنونم. مرسی واقعا. چرا انقدر اعتراض؟ بریم نه، برگردیم بالا. بفرمایید. مرسی. نامزد حاج دریافت سیمرغ بلورین بهترین موسیقی حامد ثابت برای فیلم تابستان دار، پیمان یزدانیان برای فیلم بدون تاریخ بدون امضا، ستار اورکی برای فیلم ویلایی ها، یحیی سپهری شکیل برای فیلم فراری، کریستوف رضایی برای فیلم نگاه. خب اجازه بدین اول یادداشت داوران رو بخونم. هیئت داوران ضمن تشکر از آقای پیمان یزدانیان و همفکرانشان در فیلم بدون تاریخ بدون امضا، به دلیل حفظ رویکرد مناسب و جسورانه نوشته، در استفاده از حداقل عناصر موسیقایی یا به تعبیری مینیمالیستی مورد نیاز فیلم و دوری از هیاهو و خودنمایی بی مورد، جایزه بهترین آهنگسازی را تقدیم می‌کند به بدون تاریخ که اسم نیست، کریستوف رضایی برای نگار. جناب آقای کریستوف رضایی عزیز و دوست داشتنی و کار درست، خیلی تبریک میگیم بهتون، مبارکتون باشه. قربان از حس واقعیتون بسام. من تو ابرو هستم، خیلی خوشحالم، واقعا انتظارشو نداشتم، امیدوار بودم، یعنی انتظار کاندید بودنم نداشتم، چون خیلی این اتفاق خیلی سریع افتاد، یعنی کار لحظه آخر بود و انتظارش نداشتم و وقتی که اسم منو بردن خیلی خوشحال شدم و خستگیم در رو، البته خسته نبودم، خیلی هیجان زده بودم. مرسی. تجربه فعالیت و کارتون توی پروژه نگار چطور بود و رامبد جوان؟ خیلی خیلی خوب بود، خیلی اون قسمت حرفه‌ای که 100% خیلی دوست دارم، ولی وقتی که یک ارتباط دوستی هم وجود داره برای من اون کار خیلی لذت بخش‌تره، به خاطر اینکه خیلی مهمه که در درون ذهنیت کارگردان بتونم خیلی راحت برم، فرو برم و مچ بشم با تفکرش. هرچند که بازم میگم وقتی کمی کم بود، ولی این اتفاق افتاد، یعنی خودم اون موقعی که حالا اون چیزا رو، اون موسیقی ها، اون قطعه رو ساختم، حس میکردم که به اون خواستی که خودم میخواستم رسیدم و خیلی راحت بود، خیلی لذت بخش بود همکاری با آقای جوان. رامبد جوان وقتی میخواست کلید بزنه فیلمو و میخواست واسه شما تعریف بکنه که در واقع مثلا المان‌های فیلمو بگه که شما بخواید واسش آهنگ بسازین، چی میگفت و شما چی تو ذهنتون نقش می‌کنید؟ ببینید این فیلم خیلی اتفاقات بامزه‌ای افتاد. من تقریبا یک سال پیش، یعنی پارسال، وقتی قبل از اینکه کلید بزنم با آقای جوان صحبتش رو کرده بودیم، سناریو رو خونده بودم، با هم گپ زده بودیم، خیلی می‌خواستن که یه سری ملودی‌هایی از قبل بهشون داده بشه، بعد به یه سری دلایلی ما نتونستیم ادامه بدیم با هم، که بعد کارو دادم به یه کسی دیگه،
اونم به یه دلیل نشد، دوباره برگشتن به طرف من. برای همین نمیدونم، ممکنه آره. تقدیمش میکنید به کی؟ هم سکه‌شو بگین هم سیمرغ. تقدیم به کی؟ تقدیم به تمام همکارانم توی زمینه موسیقی و صدا و صوت که همیشه پشت یا تو سایه، حالا من بخش خیلی کوچیکی دارم در مقابل هنرمندا و کارگردانا، ولی همیشه پشت تو سایه این کار هستم و بدون اونا هیچ کاری واقعا نمیشد انجام داد. توی استودیو نوازنده های خوب مملکت ما سیمرغ رو تقدیم میکنم 100% بهشون. نامزدهای دریافت سیمرغ بلورین بهترین بازیگر نقش اول مرد: امیر آقایی بدون تاریخ بدون زن، محسن تناغنده برای فیلم فرامی، مهرداد صدیقیان برای فیلم ماجرای نوروز، علی مصفا برای فیلم تابستان داد، حمید فرخ نژاد برای فیلم برچه. خیلی خوب، من از این جا من از این بالا کاندیداها رو میدیدم. آقای آقایی که مثلا فقط برای خودش کم دست دارد، خیلی برای شرایط سختی خوندن اسم برنده به همون دلالی که گفتم. حالا میخونی باز میخوام سیمرغ بلورین لوح تقدیر عکاسا رو ببین، جایزه نقدی واقعا باید به افتخار عکاسا دست داد، بخاطر اینکه این چند وقته خیلی زحمت کشیدن و واقعا خیلی زحمت کشیدن ممنونیم، واقعا زحمت کشیدین، یعنی این همه عکسای زیبا ازتون ممنونیم. بعد عرض میکرد سیمرغ این بازیگر نقش اول من قهدا میشه برده محسن تناغنده برای فیلم ظاهرش خشنه. تبریک به محسن تناغنده عزیز و همه کاندیداها. واقعا خواهش میکنم آقای محافظ، محسن تناغنده است، کاری ندارم، قول میده. تبریک به محسن تناغنده عزیز. روی یه صندلی هم ایستادن، این رسم نشه، حالا الان ماچ کردن آقای ظریف رسم شده، از اینجا به بعد لطفا کاندیداها که برنده میشن روی صندلی نه و شما که خواهش بود. آخه جوجه داد. اصلا الان که دولت هم خیلی دنبال اینه که آدم زیاد کنه، این روش خوبیه. جوجه داد آقای زریف، خدا رو شکر میکنم. میخواستم یه بخش حرف بزنم اونتا
نوید محمدزاده اومد همه حرفا رو زد، چیزی برای من نمون و من هم تشکر میکنم از هیئت داوران و دستشون رو میبوسم و تشکر میکنم از همه شما، مخصوصا داود نژاد عزیز و جناب آقای کوثری. ممنون. آقای تنابنده سیمرغ بلورین فجر، چقدر فکر میکردین امسال به شما تعلق بگیره؟ والا من هیچ فیلمی رو ندیدم توی فستیوال، به دلیل اینکه همزمان سر کار آقای محمودی هستم و شبکارم بودم، نمی‌رسیدم فیلم‌ها رو ببینم. تنها فیلم خودمون رو دیدم، از دیدن بازیم یکم ذوق زده شدم. نه شوخی می‌کنم، واقعا در نظرم بعد بازی نکرده بودم و نمیتونم راجع به دوستان دیگه که کاندید بودن خیلی حرف بزنم، خیلی رأی بدم، ولی خودم تمام تلاشمو کرده بودم که بهترین کارامو بکنم. سیمرغ چه حسی داره؟ والا برای بار چندم خب شاید لذت اون اولو نداشته باشه، ولی برای من اینجوری نیه. من واقعا دعا میکردم که خدایا یه گمانه زنیایی اومد، که البته اون گمانه زنیا واقعا میدونم که انتظار در اون آدمایی که اسمشون بوده و به دروغ و بدون اینکه هیئت داوران گفته باشه، انتظاراتی رو براشون به وجود میاره به لحاظ روانی اذیت کننده است و حتی برای آدمی که جایزه هم میگیره یه ذره مکدر کننده هست. ولی سوال دیادم رو بگو یه بار. میگم سیمرغ چه حسی؟ آها، ولی واقعا خدا خدا میکنم، گفتم خدایا ندن به امیر آقایی یا ندن به صدیقیان یا حمید فرخ‌نژاد و اینا، ندن خدایا به امید و دادن به من. خوب و آنست. آقای تنابنده، وقتی آقای داوود نژاد به شما این نقش رو پیشنهاد دادن، خودتون فکر میکردین این نقش قابلیت گرفتن سیمرغ داشته باشه؟ بله یقینا بازیگر تلاش میکنه که بهترین نقش رو پیدا بکنه برای کار کردن و منم مستثنا نیستم، منم همین کارو میکنم. خیلی از دوستان میگن که نه سیمرغ مهم نیست و ارزشی نداره. واسه شما بابا من واقعا امشب اگه نمیگرفتم سکته میکردم. تو رو خدا آخه شما ساکت ترین کاندیدم بودید. حاشیه ترین. آره کاندیدایی که میگیرن یکم موزیان. تقدیمش میکنم. آره تقدیمش میکنم به همسر عزیزم این حلقه، تقدیم میکنم به همسر عزیزم، چون تازه یک سال با هم دیگه زندگی میکنم و میدونم چقدر دردسر داره زندگی با یه بازیگر. و حقیقت ماجرا اینه که امسال به خاطر این نابسامانیایی که به وجود اومد، من واقعا از سر فیلم اومدم، خیلی عجله‌ای اومدم و همسرم هم خیلی دوستش همراه من باشه، خب خیلی دوستش هم این لحظه رو ببینه، ولی به دلایلی که خب خانما سخت حاضر میشن و آقایون زود حاضر میشن، براش مقدور نبود و خیلی ناراحت شدم، ولی همینجا همه چی رو تقدیم میکنم به همسرم. تلفنی صحبت بکنید؟ هنوز صحبت نکردم چون تلفنم اونجاست. بله هول کردم تلفنم موند. شما به لهجه شهر خاص صحبت کردید؟ من قومی حرف زدم. بله ما از طرف قومی‌ها به عنوان یه قومی بهتون تبریک میگیم. سپاسگزار، امیدوارم ببینن لذت ببرن و مطمئن باشن که من خیلی مسلطم رو قومی حرف زدم، به دلیل اینکه عمه و عمویی دارم اونجا و تمام یه بخشی از بچگیم اونجا گذروندم. الان واقعا فکر میکنم مخاطبای شما فکر میکنم من بچه سر راهی آواره چیزی بودم، به خاطر اینکه نه آخه ماجرای پایتخت که میشه میگم خیلی بچگی اونجا بودم، ماجرای این کار میشه میگم خیلی هم قم بودم. فکر میکنم من آره واقعا خب اینجوری بود دیگه، تعداد بچه ها زیاد بود، همه پدر مادر رو سعی میکردن بچه ها رو دور کنن برن یه جایی سربار یکی دیگه بشه. مرسی، خدافظ. خدافظ. نامزد ها توی دریافت سیمرغ بلورین بهترین بازیگر نقش اول زن، مریلا زارعی برای فیلم زیر سقف دوری، لیلا حاتمی برای فیلم رگ سر، پریناز عزت‌یار برای فیلم تابستان دار، غزل شاکری برای فیلم سارا و آیدا، سارا بهرامی برای فیلم ایتالیا ایتالیا، هدیه تهرانی برای فیلم اسرافی. خانم زارعی، من نمیدونم آرزو کنم ببرین نبرین با این همه ماجرایی که بعد از بردن سرتون بود، هرچی خدا بخواد، خدا عالمه. خب اینجا نامم هست.
به نام خدا. یه دقیقه گوشی خدمت. نه عوض نشد. الان براتون اینشو میخوام، میتونید ازش عکس هم بگید. چی عوض شد؟ عوض شد. نوشته آقای وزیر به علت سفر به ساری باید تشریف میبردن، خیلی علاقه من بودن تا آخر باشن، امیدواریم به پرواز برسن. سه تا وزیر اینجا هستن، کدومش؟ آقای وزیر فرهنگ و ارشاد اسلامی. آقای دکتر میرسین ایشالا؟ ایشالا تون میریم تون. این قسمت رو من یه خود اذیت کنم بعد تون میرسیم. وزیر پرواز رو نگم، نه خود آقای وزیر راضی نخواهم بود. من مطمئنم سیمرغ داشتم نامه ها رو میخونم، عرض میکرد. بانوان هنرمند سینمای ایران در همه رشته های جشنواره 35 به ویژه در عرصه بازیگری خوش درخشیدند. هیئت داوران ضمن تحسین همه آنان برای بهترین بازیگری نقش اول زن سینمای ایران دو سیمرغ بلورین اختصاص. من یادم نمیاد تو ادوار گذشته این جشنواره که همچین اتفاقی افتاده باشه. اتفاق افتاده اگر به من بگیم نه؟ افتاده؟ نیست که اتفاق افتاده. به سن ما قد نمیده. آن روزم پار سال سیمرغ بلورین لوح تقدیر و جایزه نقدی بهترین بازیگر نقش اول زن اهدا می شود به واقعا عکاس ها زحمت کشیدن، الان یه جا تجمع کردن، در این مدت عکس‌های قشنگی گرفتن، اینستاگرام های ما رو نواختن. و چرا اونوری؟ الان اونور کی نشسته؟ همه اونوری؟ خانم حاتمی اونجا؟ آه خیلی. یعنی مطمئنین از این بعد هیچ کس رو نداریم؟ یعنی خانم زارعی رو ما نمیتونیم بهشون تسلیت بگیم؟ ببخش من تبریک بگم و تسلیت خانم زارعی. تبریک تبریک مریرا زارعی برای فیلم زیر سقف دودی و لیلا حاتمی برای رگ خواب. دو نفر از با شخصیت ترین، با وقارترین و هنرمندترین بازیگران زن سینما ایران و حتما تا روی صحنه تشویق میشن اندازه نام لیلا زارعی و لیلا حاتمی. لیلا حاتمی که تصویر بر افتخار پدرش انسان نمار جشنواره. تشویق خیلی بیشتر. دو سیمرغ بلورین در بخش بهترین بازیگر زن نقش اول به خانم زارعی و خانم حاتمی. یه اکستریم لانگ شات بگیرن تلویزیون ها؟ خیلی ممنونم، خیلی خوشحالم، مرسی. میدیوم شات. سلام. اعتراف میکنم که یکی از مهیج‌ترین و جذاب‌ترین جشنواره هایی بود که تو این سالها تجربه کرده بودم. خیلی خوشحالم از اینکه در کنار همکارانم لیلای عزیز که علاوه بر این که همکار هم هستیم از هنرمندان مورد علاقه منه، هدیه تهرانی عزیز که جاش خالیه. افتخار میکنم که هستیم و ممنون از حمایت‌های شما مردم خوب. عزیزان زیادی امروز امشب سیمرغ گرفتن، کسانی که دوستشون داشتم. ایمان امیدواری عزیز که خیلی به من در ایفای نقش کمک کرد با چهره پردازیش و خیلی خوشحال شدم برای علی علویان. همه همکارانم، محسن تنابنده، نوید محمدزاده، حرفایی هست که نوید زده به همون رجوع کنین. تشکر میکنم از خانم پوران درخشنده برای اینکه این امکان رو به من دادن برای بازی در فیلم زیر سقف دودی. تشکر مخصوص دارم از هیئت محترم داوران که
بسیار مفتخرم که این جایزه رو از اونها گرفتم. خوشحالم که سومی سیمرغ هم از جشنواره گرفتم که پوستر اون مزین هست به تصویر شاعر سینما ایران علی حاتمی، و خوشحالم که در کنار یادگار استاد سینما ایران این سومی سیمرغ رو به خانه میبرم. دوستتون دارم، درود به همه زنان سرزمینم، و این جایزه رو از دعای پدر مادرم میدونم. خدا همه بزرگترها رو برای همه خانواده ها نگه داره. ممنون، ببخشید زیاد صحبت کردم. مبارکت میشه. تو میگی مرسی، متشکرم. سیمرغ بلورین بهترین بازیگر برای چندمین بار، چه حسی رو درتون ایجاد میکنه؟ برای دومین بار، قبلیش هم با فیلم آقای نعمت‌الله بود. خیلی خوشحالم. فکر میکردین هیئت داوران سیمرغ به شما بده با این جنجالی که تو این چند روزه وجود اومده بود؟ بله بله، همه دوستای پدرم و خودم تو هیئت داوران بودن. یعنی سیمرغ کاملا پارتی بود. دفعه پیشم اتفاقا دوستای پدرم تو هیئت داوران بودن. سعی کنیم هر سه با دوستای پدر شما تو هیئت داوران باشن. یه سفارش آقای مصفر هم میکرد. جدا از شوخی، بازی شما در فیلم رگه خواب انقدر خوب بود که در واقع به احتیاج به دوستی دوستای پدرتون نداشت که شما بخواین سیمرغ رو بگیرید. توی بین این کاندیدا حداقل سیمرغ شما مسجل. خیلی ممنون، مرسی. خانم آدمی، سیمرغ، دو تا سیمرغ در این بخش اهدا شد. فکر نمی‌کنی که دو تا جایزه در یک بخش مقدار از اعتبار هر دو جایزه کم میکنه؟ نه، یعنی این سیمرغ همون ارزشی داره که یک بازیگر فقط تک سیمرغ رو بگیره؟ خب آدم آره نمیدونم، این شبیه اینه که آدم تک فرزند باشه یا خواهر برادر داشته باشه. این فکر رو نمی کنم. و شما روی صحنه هیچ صحبتی نداشتین؟ دلخوری بوده یا اینکه نه لیلا آدم معمولا عادت چرا داره؟ تشکر کردم. کوتاه بود آخه. خب دیگه من نمیدونم، چیز دیگه نداشتم بگم. نظری هم که راجع به حواشی که سر اعلام کاندیدا به وجود اومد نداشتین؟ چون به هر حال روز قبل از اختتامیه خیلی عنوان میکردن. بله. بابت چرا، برام خیلی نابجا بود دلایلی که می آوردن، و اصلا کل این اعلام انصراف به نظر من خیلی عجیبه، چون چیزی نیستش که بستگی به خود آدم داشته باشه که آدم انصراف بده. یعنی در واقع شما یه جایی هستین، بقیه نگاهتون میکنن و قراره که تشویقتون کنن، بنابراین انصراف از نظر من بی‌معنیه. شما وقتی لیست کاندیدا رو دیدین واکنش خودتون چطور بود؟ شوکه نشدین یا اینکه نه این توقع رو داشتین؟ من خیلی توقع داشتم که خودم حتما کاندیدا بشم، به خاطر نه فقط بازیم، به خاطر اینکه خب اصلا تمام فیلم نقش میناست و خیلی طبیعیه که فیلمایی که نقش محوری این شکلی داره حتما مورد توجه قرار میگیره، و به بقیه همین فیلم دیگه هم ندیده بودم. و این دریافت این جایزه شما رو باز سختگیرتر میکنه در انتخاب نقشا؟ من و در ادامه اون چی ببخشین؟ گفتم این سیمرغ دوباره شما رو سختگیرتر می‌کنه. نه خیر، فرقی نداره. مانیفستتون عوض نمیشه خانم مهتمی بعد از گرفتن این سیمرغ؟ مانیفستم در زندگی بازی کردن در فیلم ها. نه والا، نه، همون مانیفستی که داشتید همون خواهد. بله. خانم حاتمی، جشنواره با نام زیبای پدر شما آغاز شد و با سیمرغ شما تموم شد. سیمرغتون رو تقدیم میکنید به کی؟ وقتی داشتم مراسم میدیدم خیلی به یاد خانم فریما فرجامی بودم، بنابراین با این سوال شما فکر میکنم به ایشون باید تقدیم کنم. مرسی، خیلی ممنون، خیلی ممنون، خیلی متشکرم. People think I can just brush my teeth and be fine, but even without having cavities, you can still have gum disease. Use Gum Brand for healthy gums. Softbix, Proxibrush cleaners, flossers, and dental floss. Gum Brand is simple, easy to use. Your gums matter.
من بسیار شب هیجان انگیزی برام بود، خیلی هم لذت بردم، خیلی من اینو به فال نیک میگیرم، بسیار لذت بردم. بعد از اینکه مدت‌ها به شما سیمرغ نمیدادم، مثل اینکه سیمرغ نه مدت‌ها نبود دیگه، 3 سال ازش گذشته. 143 شما رو 10 سال بود. نه نمیدیدن نداره. من تلاشمو میکردم، عزیزان دیگه‌ای بودن که شایسته‌تر بودن، اونا سیمرغ رو بردن نوش جونشون. منم سیمرغایی که گرفتم همش به جونم نشسته، این از همه بیشتر. برای اینکه خیلی شب هیجان انگیزی بود برام. دوستانم رفتن روی صحنه جایزه گرفتن، نوید محمدزاده، محسن تنابنده، توی عرصه‌های دیگه ایمان و امیدواری عزیز، علی علویان که سال گذشته صداگذاری درخشانش در فیلم بادیگارد جایزه‌ای نداشت و امسال گرفت. به خیلی خوشحالم، خیلی خوشحالم. اینکه بابت زیر سقف جوجه گرفتین دوست دارین، چون بازیتون توی در واقع فیلم سارا آیدار اسرافیل من فیلم اسرافیل خیلی بهتر. بله نه به نظرم برای هر دوتاش من زحمت کشیده بودم و به یک اندازه دل سوختم، به یک اندازه بهش تعلق دارم. قطعا بازی های بهتری از من وجود داشته که کاندیدا شده و تبریکم میگم واقعا. البته خانم سریا قاسمی استاد من هستن، خیلی خوشحال شدم که اسمشون رو شنیدم. البته جاشون خالی بود کنار ما، با حضور ایشون به ما بیشتر میچسبید این جایزه. امیدوارم سالهای سال فعالیت کنم و ما ازشون درس میگیریم. خانم زارعی قبل توی کلیپی که ما در اختتام دیدیم عنوان کردین که هر موقع جایزه گرفتیم بعدش اتفاقی دردسر شده. الان بعدش ممکنه چه اتفاقی بیفته؟ من این در واقع فکر کنم به سوء برداشته، اتفاق خوبی نیفتاد. نه ببینید، ناخودآگاه جایزه فضایی که بر جایزه ایجاد میکنه شما رو وادار میکنه یه ذره آهسته تر و آرام تر قدم بردارین. به همین دلیل خودش یک سکونی رو به دنبال داره، نه که بعد از جایزه اتفاقای خوشایندی بر من نیفتاده، نه. مجبور میشه به یه پروژه هایی نبگی که در شرایط طبیعی انجامش میدی و به خودت رجوع میکنی که چه کنی که تازه تر باشی، نقش بهتری رو بازی بکنی. همه اینا باعث میشه که این سکون به وجود میاد، نه اتفاق بعدی نمیفته. از مردم مهر میگیرم و همین برای من دلپذیره و این سیمرغ به خاطر شکل و اتفاقی که امشب افتاد، مخصوصا اینکه در سالی از جشنواره که پوستر جشنواره مزین هست به سیمای شاعر سینمای ایران آقای علی حاتمی، این که من در کنار یادگار ایشون هر دو با هم سیمرغ بهترین بازیگر زن رو دریافت کردیم، برای من خیلی اتفاقا به نظرم میاد که خوش قدم و خوشی عمر باشه. انرژیش خوب بود. وقتی لیست کاندیدا اعلام شد کم در کسی تصور میکرد مریلا زارعی جزو برنده ها باشه. خودت بله. شوکه نشدی؟ نه اصلا. توقع سیمرغ خودتون داشت؟ من نه، من هیچ وقت توقع سیمرغ ندارم. من اتفاقا منتظر که نه، فکر میکردم، البته کارها رو ندیده بودم، بر اساس اون چیزی که تلاشی که کرده بودم و انرژی که گذاشته بودم، آنچه که بر روی پرده دیده بودم که قطعا اون چی که روی پرده هست 100% آنچه که من کار کردم نیست، منتظر بودم که اگر داوران محترم در بین بازی ها احساس بکنم من باید توی اون لیست باشم اسممو ببرم. نه اصلا چیز عجیبی نبود. ببین توقع ها رو بعضی اوقات به صورت کاذب دیگران به وجود میارن در مورد فیلم ها و خیلی نمیشه به اینها، خیلی وقتا از فیلمی اصلا اسمش هم شنیده نمیشه، حتی در موردش چیزهای خوبی هم شنیده نمیشه، گفته نمیشه، ولی شما میبینید فیلمهای خوبی بوده و ارزشمندی بوده. من فیلم زیر سقف دودی رو خیلی دوست داشتم و خیلی براش زحمت کشیدم، خیلی انرژی گذاشتم. از این که تو لیست نامزدها بودم برای این که خیلی اتفاق عجیب غریبی برای من نبود، خیلی برام عجیب نبود. آنچه که برام جذاب بود این که همکاران عزیزم خانم هدیه تهرانی، لیلای حاتمی، عزیزانی که تازه نفستر هستن مثل خانم پریناز ایزدیار که سال گذشته سیمرغ رو دریافت کردن و بازیگر خوبی هستن، خانم غزل شاکری که البته ایشون از کودکی در سینما بودن ولی من بازیشون رو دوست دارم خودم به عنوان مخاطب، و همچنین خانم
سارا بهرامی که اصلا همبازی ایشون بودم، یعنی در کنار هم بودیم در فیلم سینمای گیتا و به بازیشون آشنایی و شناخت دارم. خیلی جذاب بود این ترکیب، خیلی شوق‌آور بود و من افتخار کردم در این لیست، احساس زندگی و تراوت کردم در بازیگری و همچنین اون سمت حضور و نام خانم ثریا قاسمی به نظر من غرورآوره که در شرایط که ما درش داریم کار میکنیم و محدودیت هایی که بازیگرهای زن در سینمای ایران دارن، همچنان ما داریم کار میکنیم و سابقه مون را داریم از 20 ساله داریم میبریم بالا. بله. نه من به نظرم تلنگره، در حد تلنگره، هیچ چیزی نیست. یعنی اتفاق دیگری رو من چون نه روانشناسم نه جامعه شناسم، فقط به عنوان یک تلنگر دارم بهش نگاه میکنم و امیدوارم وقتی که روی پرده میاد به شکل یک در واقع هشدار بهش نگاه کنیم. مردم هم قطعا با نگاه به عنوان یک هشدار بهش توجه خواهند کرد. امیدوارم که مردم توجه کنن، در عین حال هم به دلشون بشینه و منشأ تحول یا تغییر در روش زندگی باشه. نامزدهای دریافت سیمرغ برورین بهترین کارگردان وحید جلیل‌مرد برای فیلم بدون تاریخ بدون مثال، ابراهیم ایرجزاد برای فیلم تابستان داغ، کوران درخشنده برای فیلم زیر سقف دوری، حسین مهدویان برای فیلم ماجرای نیمروز، علیرضا داوودنژاد برای فیلم فراری، رامبد جوان برای فیلم نگاه. یه اعتراف بکنم، این تنها جایزه بود که من الان از این گوشه دیدم، یعنی یه ثانیه قبل تیم ای کارگردانی بود دیگه. کی؟ بونت برم با ما ایجانت برادر آفری سیمار قبولوری لوح تقدیر جایزه نظری بهترین کارگردانی اهدا می شود به واقعا جا داره از عکاسا تشکر کنیم این همه محبت کردن. آقای مظفری خیلی ارادت دارم خدمت شما، در کاخ مردمی خیلی زحمت کشیدید و خیلی خوشتیم هستید. بله آها چی میگفت؟ بله سیمرغ بلورین لوح تقدیر و جایزه نقدی یه بهترین کارگردانی اهدا میشود به وحید جلیل‌مرد برای فیلم بدون تاریخ بدون امضا. اصلا صدای دستا پایین نیاد. خواهش میکنم دست از ماچ برداریم، برادر خودش رو نمیتونه ماچ نکنه و حتی بغل سفت، خیلی آبلمبو. تا روی صحنه بهترین کارگردان جشنواره رو تشریف کنیم. سعی میکنم تو اونجایی که ممکنه تلطیفش کنم.
رسانه میلی، هفت افخمی فراستی، تمام تلاشمون کردیم برای اینکه ما با هم قهر کنیم، ولی من مهدویان رو دوستش دارم. من بیرون مهدویان رو بغلش کردم، ابراهیم ایرجزاد رو بغلش کردم، بهش احترام کردم. برای آقای داوود نژاد و برای خانم پوران درخشنده تا کمر خم میشم، پیش کسفت ها من بزرگترامن و رامبل عاشقتم. سعی کردید که بین ما انشقاق به وجود بیارید، ولی ما همدیگر دوست داریم، هممون همدیگر دوست داریم. نسته مبارک باشه، دم همه کاندیداها گرم. واقعا احساس شخصی و دل من برای همه شون دونه دونه میتابه و خب بالاخره رقابت رو دیگه. رامبو تو بوده من. خب رامبو دید شما رامبو بلند شده نه از اونجا در بیا، اینقدر صفت چسبیدی به اون زندنی زخم بستر میگید. آها جلوان، چقدر فکر میکردین امشب بدون تاریخ بدون امضا جایزه بهترین کارگردانی برای شما ارمغان بیاره؟ راست بگم خیلی راست باشیم با مردم، خیلی شما مطمئن بودین؟ مطمئن نبودم، ولی حقیقتش خیلی امیدوار بودم. یه گله بالا کردین، به ما گفتن تلویزیون صداتون رو بسته، گلتون اینجا به مردم بگید. گلم خیلی روشن بود، اون چیزی که بالا گفتم عیبی هم نداره که تلویزیون خیلی وقت صدای من بسته، یعنی صدای بچه های خودشو، من بچه رادیو تلویزیون بودم، خیلی وقت صدای بچه های رادیو تلویزیون بسته. مهم نیست، اون چیزی که بالا گفتم این بود، گفتم که رسانه میلی، آقای افخمی، آقای فراستی، تمام تلاشتون رو کردید برای اینکه انشقاق به وجود بیارید بین بچه های سینما، ما رو با همدیگه دشمن کنید. تا یه اندازه ای سعی کردید، تا یه اندازه ای موفق شدید، ولی امروز پیش از این که وارد سالن بشیم، پیش از این که سیمرغ دست من باشه یا نباشه، من و مهدویان همدیگر رو به آغوش کشیدیم، با ابراهیم ایرجزاد دست گرم و روسی گرم کردیم. من به احترام آقای داوود نژاد و به احترام خانم پوران درخشنده، به بزرگیشون و به سایه بالا سرشون روی سینما تا کمر خم میشم و تعظیم میکنم و عاشق رام بودم. موفق نشدید. جایزه بهترین بازیگری همه دوست داشتن امیر آقایی بگیره. منم دوست داشتم امیر آقایی بگیره. ببین هر کارگردانی، هر صاحب اثری دلش میخواد که تمام این 16 سیمرغ مال اون باشه. ولی وقتی که وارد یه بازی شدیم، حالا دیگه باید قاعده‌اش بپذیریم. آره من با اینکه محسنم رفیقمه، محسن ترمنده رفیق صمیمی منه، رفیق عزیزمه، ولی با تمام جونم دلم می‌خواست امیر بگیره طبیعتاً. اینجاست نوید محمدزاده. آره، ولی نکته اینجاست که اگر پذیرفتیم که تو این جشنواره شرکت بکنیم و رأی این داورا رو بپذیریم، قواعد بازیشم باید بپذیریم. میدونی چی میگم؟ آره منم دلم می‌خواست که در 11 رشته کاندیدا شدم، در 11 رشتهش سیمرغ بگیرم، نگرفتم برای سال بعد. حالا فکر کنید این 11 تا که حالا یا همین تعدادی که میگین دوست داره سحر صاحب اثری که عوامل سیمرغ بگیرن، کدوم رو ارجح میدونید به این که حقشون بود سیمرغ بگیرن؟ ببین اینجوری منو میکشید توی بازی که این بازیه، همون بازی است که من باباتش گله کردم به تلویزیون. به همین خاطر ترجیح هم اینه که امشب برای همه کسایی که سیمرغ گرفتن دست بزنم کما اینکه زدم، چه از تیم من بودن، چه از اثر من بودن، چه نبودن. طبیعتاً دلم میخواست که تعداد سیمرغ‌های فیلمم بیشتر باشه. این رفلکس طبیعی یه کارگردان و یه صاحب اثره. ولی واقعیتش اینست که به همون اندازه خوشحالم که رفقام گرفتن، بچه های دیگه تو گروه های دیگه گرفتن. آقای جلیلوند، یه سوال که باعث عصبانیت شما شده بود این اتفاق برنامه هفت، فکر میکنین آقای فراستی و افخمی دنبال چی ان که میخوان این تفرقه رو ایجاد کنن؟ من خیلی با شخص کار ندارم، اگرچه اسم شخص هم آوردم به خاطر اینکه
آدم های کم تجربه نیستند. اگر جوان بودن میگفتم که خام شدن، ولی اتفاقا آقای افخمی آدم با تجربه ایه. آقای افخمی سال هاست که میدونه قدرت کجاست و سمت قدرت در حقیقت لیز میخوره. اینها رو خوب بلدن و خوب میدونن. انگار که یک برنامه است، یک سناریو برای اینکه تلویزیون نذار سینما پا بگیره. به قول آقای داوود نژاد، وقتی که تو مدام و مدام و مدام از شب اول جشنواره میشنوی که این فیلم بده، اون فیلم مزخرف، اون فیلم افتضاح، فلان، حق‌خوریش و دروغ، تقلب، اینا، کلی آدم عموم نه عام که نشستن و دارن تلویزیون نگاه میکنن چه نگاهی به سینما پیدا میکنن؟ حالشون چجوری میشه؟ فکر میکنم ما چجور آدم هایی هستیم اینجا؟ ها؟ و طبیعتاً حرفهای اونها، پروپاگاندای اونها، خیلی معذرت میخوام ازشون که از این واژه استفاده میکنم، هوشیگری اونها برای سلیقه شون، من اصلا نمیگم برنامه بوده، سفارش بوده که میبایست به یه فیلم بها میدادن و یه فیلم دیگه ای رو مثلا خار میکردن، ولی میگم سلیقه شون، ها؟ اوکی، برای سلیقه شون این میزان پافشاری منطقیه دیگه، شخصی نیست دیگه، میلی نیست. اصلا پلیس کانادا میشه به یک جایی کسی وارد شد، وایس پلیس کانادا نگاه کنه که وارد کلاس شما شده. اینا یه مقداری از آدمهای پخته تر و بزرگتر و پرسن و سالتر یه مقدار زیادی بعید بود. من پیرار سال آقای افخمی اومد اکران فیلمم و لطف کرد و محبت کرد، فیلممو دید. قبل از اکرانو میرفتیم اکران مردمی میرفتیم و به مردم خوش آمد میگفتیم. از آقای افخمی به عنوان پیشکسوت یاد کردم، امروزم به عنوان پیشکسوت یاد میکنم، ولی پیشکسوتی که متاسفانه انگار که روبرومون وایساده. الان میره توی قهر با شما، ممکنه دیگه شما رو دعوت نکنه برنامه. عشق، من به دوستان هفت پیش از این، یعنی در شبهای جشنواره گفتم که من نه تنها برنامه هفت که با تلویزیون صحبت نمی کنم، چون متاسفانه این روزها و این سالهای اخیر تلویزیون روبروی مردم ایستاد. سیمرغ رو میرین با این، شاید خیلی ها خاطره من رو از تلویزیون داشته باشن، از رادیو داشته باشن. من بچه رادیو هم، من تو رادیو پا گرفتم، تو تلویزیون بیش از 30 تا مستند ساختم. خود تلویزیون به ماها، به جوانترها بها داد و اجازه داد که تجربه بکنیم. ما هم جون کندیم برای تلویزیون. تلویزیون با بچه هاش و بچه ها با تلویزیون بزرگ شدن و همینطور با رادیو. ولی از یه جایی به بعد هیچ کدوم ما رو نخواستن. نه برای اینکه حالا امروز غیظ شخصی دارم، نه، اتفاقا دمشون گرم که نخواستنم. میدونی انگار برم گردوندن، سبب خیر شدن. آره، سبب خیر شدن، دمشون گرم. ولی یه روزی خدا رحمتش کنه مهران دوستی رو، من، مهران دوستی، استیو آوایی، امید زندگانی، خیلی بچه های قدیمی رادیو، جون میکندیم و افتخار میکردیم که تو رادیو کنار مردم وایستادیم. هنوز هم هستن بچه هایی که کنار مردم ایستادن، ولی سیاست گذاری کلان این سازمان عریض و طویل امروز دقیقا روبروی مردم وایستاده و این خیلی ناراحت کننده است. حتما با من قهر میکنن، حتما ناراحت میشن. من سابقه ممنول کاری کم ندارم، اینم روش مهمم نیست، حتی ممکنه حرفای دیگه هم بزنن، اشکالی نداره، ولی این رویه نیست که مردم دوستش داشته باشن. دم شما گرم. میرین پیش احسان علی خانی دیگه امشب؟ نه. با هم جشن میگیریم. بشه احسان میاد ایشالا دفترمون، میخوام برم زودتر پیش علی برادرم و نوید و امیر و زکیه و بچه های دیگه. به تهیه کنندگی جهانگیر کنسری تابستان دار، به تهیه کنندگی جواد نوروز بهدی. زیر سقف دودی، به تهیه کنندگی گوران ترخشنده. ماجرای نوروز، به تهیه کنندگی سید محمود رضوی. بدون تاریخ، بدون امضا، به تهیه کنندگی علی جلیلوند. این تهیه احسان علی خانی هم داشته، حالا رفیقمون، من از قلم نندازمش، بدون تاریخ بدون امضا رو با همکاری علی جلیلوند.
اشتباه که نمی‌کنم علی جان. علی جلیلان جان. مخلص. خب. خان درخشنده نمی‌ذارم یه دقیقه شما بشینین و از تنهایی که نه از دست کمی لذت ببرین. چیکارشون ده؟ حق داریم. سیمرغ بلورین، لوح تقدیر و جایزه نقدی بهترین فیلم اهدا می شود به حالت شعار دیگه ده. بله، واقعا عکاسا زحمت کشیدن، خیلی ازشون ممنونیم. سیمرغ بلورین، لوح تقدیر و جایزه نقدی بهترین فیلم اهدا می شود به سخن میگویی. سید محمود رضوی برای ماجرای نیروز. این بهترین کار آقای رضوی کردن، در یه فاصله مطمئنه با عوامل ایستادن و یه ماچ برای همه عوامل مذکر فیلمشون فرستادن. با دخترشون هم اومدن به صحنه. خیلی تشویق. یه قدم ها رو کوچیکتر بردارین، یا بچه تون رو نگیرین یا قدم های کوچیکتر بردارین. آقای رضوی سلام، ممنون از همه حمایتاتون توی این روزها. من بایزه هیئت داورم، از همه بچه ها درخواست میکنم بیان جایزتون رو بگیرید. بچه های گروه ماجرای نیمروز، همه بچه های ماجرای نیمروز، آقای ایوبی تدبیر کردیم که امید اینا ناامید نشه، دوباره استقلال لیگ هم بسازه. خیلی تشویق کنید، فیلم خیلی درجه یک ماجرای نیمروز که اینجا واقعا نظرها رو به خودش معطوف کرد. که خیلی ها پیش بینی میکردن امیر آقایی و خیلی های دیگه سیمرغ بلورین جشنواره رو ببرن، پیش بینی ها غلط از آب در اومد و مراسم اختتامیه جور دیگه برگزار شد. سرکار خانم ثریا قاسمی، لیلا حاتمی، مریلا زارعی، محسن تنابنده و نوید محمدزاده موفق شدن سیمرغ های بلورین بازیگری ببینن. سیمرغ های دیگر هم حتما توی تصاویر اختصاصی تی وی پلاس از استیج برج میلاد خواهید دید، که تلاش کردیم با برخی از کسایی که سیمرغ گرفتن هم گفتگو بکنیم. جشنواره فیلم فجر تموم شد، همونطور که در تصاویر شاید ببینید چراغا رو خاموش کردن تو لابی و ما دیگه کار 12 روزه تیم تی وی پلاسمون تموم شد و امیدواریم که نتیجه فعالیت ما توی جشنواره راضی بوده باشین. تشکر ویژه از تمام تیم تی وی پلاس، چه کسایی که جلو دوربین بودن، چه کسایی که پشت دوربین زحمت تصویربرداری کشیدن، کار تدوین رو انجام دادن، تمام پرسنل که فکر میکنم 60 نفر باشن و ایشالله که به دلتون نتیجه زحماتمون نشسته باشه. تشکر ویژه تر از برند جیو ام به خاطر حمایت مالیش از شبکه تی وی پلاس تو ایام جشنواره فیلم فجر و خانه مدرات که ما رو ساپورت کردن واسه لباسامونو. همین، ایشالله که هر جای دنیا هستین حالتونم خوب باشه و خوش بگذره. شب همگی بخیر.